ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین به آنجا رسیدیم که سرلشکر ایران سوفرای بر عزم شاه توران خوشنواز شتافت و بر او پیروزی یافت. شاهزاده قباد موبد اردشیر و جمله مرد اسیر را آزاد کرد و مردمش را شاد. پس آن به ایران بازگشت و جای بلاش پادشاهی برادری بلاش قباد آغاز گشت. قباد نو 351 سال داشت. از این رو همه کار کشور به دست سوفرای بود. بدین حال 5 سال گذشت و اهل دربار از اعتبار و درهم و دینار هر دم افزای سوفرای به تشویش افتاده او را پیش قباد بد گفتند. شاه ایران سرلشکرش را از شیراز باز آورد و قتلش کرد. اهل کشور ضد شاه بیدادگر برخاستند، او را بندی کردند و با کشتن بدگویان دربارش خرسندی. برادرش جاماسب را بر تخت شناندند و خودش را به دست رزمهر سپردند که قصد پدر ستاند. ولی پسر بادین سوفرای کین نجست، بند از پای شاه کشاد و او را رهایی داد. قباد نهانی به هیتال روان شد، سر راه به خانه دهقان مهمان شد. دختر آن دهقان را همسر خواند و انگشتر از خویش پیش آن زن نشانه ماند. بعد نزد شاه هیتالیان رفت و از او لشکر خواسته برای تخت و تاج خویش سوی ایران راه پیش گرفت. اینک شنونده های عزیز دوام داستان را بشنوید. گوینده ها نظر یزدانی، گلرخسار صفی، عبدالرشید خوجمقلوف، حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، صباحت قاسم و بنده. بازگشتن قباد از هیتال و زادن کسرای نوشین روان و بر تخت نشستن قباد. به نزدیکی خان دهقان رسید، همه کوی مردم پراگنده دید. همه مژده بردند نزد قباد که این پور بر شاه فرخنده باد. پسر زاد جفتی تو در شب یکی، که از ماه پیدا نبود اندکی. چو بشنید در خانه شد شادکام، همانگاه کسریش کردند نام. ز دهقان بپرسید آنگه قباد که ای نیک بخت از کی داری نژاد؟ بدو گفت کز آفریدون گرد
که از تخم ضحاک شاهی ببرد. پدر گفتم این و نیا همچنین که با آفریدون کنیم آفرین. ز گفتار او شادتر شد قباد، ز روزی که تاج کیی برنهاد. اماره بسیچید و آمد براه، نشسته برو اندرون جفت شاه. بیاورد لشکر سوی تیسفون، دل از درد ایرانیان پر ز خون. به ایران همه سال خورده ردان، نشستند با نامور بخردان. که این کار گردد به ما بر دراز، میان دو شاهان دو گردن فراز. ز روم و ز چین لشکر آید کنون، بریزند از این مرز بسیار خون. بباید خرامید پیش قباد، مگر کان سخنها نگیرد به یاد. بیاریم جاماسپ 10 ساله را، که با در همتا کند ژاله را. مگر ما ز تاراج و خون ریختن، به یک سو گریزیم و آویختن. برفتند یک سر بر کیقباد، بگفتند ای شاه خسرو نژاد. گر از تو دل مردمان خسته شد، به شوخی درون دیده ها شسته شد. کنون کامران شو بر آنچت هواست، که شاه جهان بر جهان پادشاست. پیاده همه پیش او در دوان، برفتند پر خاک و تیره روان. گناه بزرگان ببخشید شاه، ز خون ریختن کرد پوزش پناه. ببخشود جاماسپ را همچنین، بزرگان بر او خواندند آفرین. بیامد به تختی کیی برنشست، ورا گشت جاماسپ مهتر پرست. همه کار آن پادشاهی خویش، بر از مهر بسپرد و بنشاند پیش. ورا گشت آن شاه آراسته، جهان گشت پرداد و پرخواسته. بر آن گونه تا گشت کسری بزرگ، یکی کودکی شد دلیر و سترگ. به فرهنگیان داد فرزند را، چنان تازه شاخی برومند را. همه کار ایران و توران بساخت، به گردون کلاهی مهی برفراخت. و آن پس بیاورد لشکر برون، شدان باره او را چو یک مهره مون. همه کرد از آن بوم و برخارسان، از او خواست زینهار دو شارسان. یکی هندیا و یکی فارقین، بیاموختشان زند و بنهاد دین. نهادند در آن مرز آتشکده، بزرگی و نوروز و جشنی سده. مداین پیفگند جای کیان، پراگند بسیار سود و زیان. ز اهواز تا پارس یک شارسان، بکرد و بیاورد بیمارسان. اران خواند آن شارسان را قباد، که تازی کنون نام هلوان نهاد. کشادند هر جای رود پرآب، زمین شد همه جای آرام و خواب. پذیرفتن قباد دین مزدک را. بیامد یک مرد
مزدک به نام، سخنگوی و با دانش و رای و کام. گرانمایه مردی و دانش فروش، قباد دلاور بدو داد گوش. به نزد شهنشاه دستور گشت، نگهدار آن گنج و گنجور گشت. ز خشکی خورش تنگ شد در جهان، میان میهان و میان کیهان. ز روی هوا ابر شد ناپدید، به ایران کسی برف و باران ندید. میهان جهان بر در کیقباد، همه هر کس از آب و نان کرد یاد. بدیشان چنین گفت مزدک که شاه، نماید شما را به امید را. دوان خود بیامد بر شهریار، چنین گفت که شاه پرهیزگار. من اکنون سخن پرسم از تو یکی، گریدون که پاسخ دهی اندکی. قباد سراینده گفتش بگو، به من تازه کن از سخن آبرو. بدو گفت آن کس که مارش گزید، همه از تنش جان بباید پرید. چی باشد بگو ای سری انجمن، سزدگر بریزند خونش ز تن. یکی دیگری را بود پای زهر، گزیدن نیابد ز تریاق بهر. سزای چنین مرد گویی که چیست، که تریاق دارد درم سنگ نیست. چنین داد پاسخ ورا شهریار، که خونیست این مرد تریاق دار. به خونی گزیده ببایدش کشت، به درگاه چون خصمش آرد به مشت. چو بشنید برخاست از پیش شاه، بیامد به نزدیک فریاد خواه. بدیشان چنین گفت که از شهریار، سخن کردم از هر دری خواستگار. بباشید تا بامداد پگاه، نمایم شما را سوی داد راه. برفتند و شبگیر باز آمدند، سخن در دل و پرگداز آمدند. چو مزدک ز دور این گوان را بدید، ز درگه سوی شاه ایران دوید. چنین گفت که شاه پیروزگر، سخنگوی و بیداد و بازور و فر. سخن گفتم و پاسخش دادیم، به پاسخ دری بسته بگشادیم. گریدون که دستور باشد کنون، بگویم سخن پیشت ای رهنمون. بدو گفت برگوی و لب را مبند، که گفتار باشد مرا سودمند. چنین گفت که ای نامور شهریار، کسی را ببند ببند استوار. به بیچارگی جان بنانی سپرد، خورش بازگیرند از او تا بمرد. مکافات آن کس که نان داشت او، مرین بسته را خار بگذاشت او. چی باشد بگوید مرا پادشاه، گر این مرد دانا بود و پارسا. چنین داد پاسخ که مسکین تنش، که ناکرده خون است در گردنش. چو بشنید مزدک زمین بوسه داد، خرامان بیامد ز پیش قباد. به درگاه او شد به انبوه گفت، که جایی که گندم بود در نهفت. شوید و همه بهره زو برگیرید، بها گر بگیرند ده بسپرید. به تاراج داد آن که بودش به شهر، بدان تا یکایک بیابند بهر. دویدند هر کس که بود گرسنه، به تاراج دادند گندم همه. چو انبار شهری که آن قباد، به یک دانه گندم نبودند شاد. چو دیدند رفتند کاراگهان، به نزدیک بیدار شاه جهان. که تاراج کردند انبار شاه، به مزدک همه باز گردد گناه. قباد آن سخنگوی را پیش خواند، ز تاراج انبار چندی براند. چنین داد پاسخ انوشه بدی، خرد را به گفتار توشه بدی. سخن هرچی بشنیدم از شهریار، بگفتم به ایرانیان خار خار. به شاه جهان گفتم از مار و زهر، و آن کس که تریاق دارد به شهر. بدین بنده پاسخ چنین داد شاه، ز تریاق دار و ز تریاق خواه. که گر مار کشته بمیرد به زهر،
نیابد از آن مرد تریاک بهر. اگر خون این مرد تریاک دار بریزد کسی نیست با او شمار. بخواهند خونش از آن مرد زیفت که کاری شهی خورد نتوان گریفت. چو شد گرسنه نام بود پای زهر، بسیری نخواهد ز تریاک بهر. اگر دادگر باشه شهریار، در انبار گندم نیاید بکار. شکم گرسنه چند مردم بمرد، که انبار آسوده جانش ببرد. ز گفتار او تنگ دل شد قباد، بشد تیز مغزش ز گفتار داد. وزان پس بپرسید و پاسخ شنید، دل و جان او پر ز گفتار دید. ز چیزی که گفتند پیغمبران، همان دادگر موبدان و سران. ز گفتار مزدک همه کش گشت، سخنها زی اندازه اندر گذشت. بر او انجمن شد فراوان سپاه، بسی کس به بیراهی آمد ز راه. همی گفت هر کو توانگر بود، تهی دست با او برابر بود. نباید که باشد کسی برفزود، توانگر بود تار و درویش پود. جهان راست باید که باشد به چیز، فزونی حرام است و ناخوب نیست. زن و خانه و چیز بخشیدنی است، تهی دست کس با توانگر یکیست. من این را کنم راست با دین پاک، شود ویژه پیدا بلند از مغاک. هر آن کس که او جز بر این دین بود، عزیزت بر آن راه نفرین بود. همی گشت درویش با او یکی، اگر پیر بودند اگر کودکی. از این 22 چیز دادی بدان، فرو ماندند اندر آن بخردان. چو بشنید در دین او شد قباد، ز گیتی به گفتار او بود شاد. ورا رام بیشان بر دست راست، ندانیست لشکر که موبد کجاست. بر او شد آن کس که درویش بود، وگر نانش از کوشش خیش بود. بگرد جهان تازه شد دین اوی، نیارست جستن کسی کین اوی. توانگر همه سر ز نیکی بگاشت، سپردی به درویش چیزی که داشت. آویختن کسری مزدک را و کشتن او را. چنان بود که یک روز مزدک پگاه، ز خانه بیامد به نزدیک شاه. چنین گفت کز دین پرستان ما، هم از پاک دل زیر دستان ما. فراوان ز گیتی سران بردرند، فرود آورمشان اگر بگذرند. ز مزدک شنید این سخنها قباد، به سالار فرمود تا بار داد. چنین گفت مزدک به پرمایه شاه، که این جای تنگ است و چندان سپاه. همانا نگنجند در پیش شاه، به هامون خرامد کندشان نگاه. بفرمود تا تخت بیرون برند، ز ایوان شاهی به هامون برند. به دشت آمد از مزدکی 3000، برفتند شادان بری شهریار. چنین گفت مزدک به شاه زمین، که ای برتر از دانش و آفرین. چنان دان که کسری نه بر دین ماست، ز دین سرکشیدن ورا کی رواست. یکی دست خطش بباید ستد، که سر باز گرداند از راه بد. بپیچاند از راستی 5 چیز،
که دانا بر این 5 نفزود نیز. کجا رشک و کین است و خشم و نیاز، به 5م که گردد برو چیره آز. تو گر چیره باشی بر این 5 دیو، پدید آیدت راه کیهان خدیو. از این 5 ما را زن و خواسته است، که دینی بهی در جهان کاسته است. زن و خواسته باید اندر میان، چو دینی بهی را نخواهی زیان. بدین دو بود رشک و آز و نیاز، که با خشم و کین اندر آید براز. همه دیو پیچد سری بخردان، بباید نهادین دو اندر میان. چو این گفته بود دست کسری گرفت، بدو مانده بود شاه ایران شگفت. از او نامور دست بیستود به خشم، به تندی ز مزدک بتابید چشم. به مزدک چنین گفت خندان قباد، که از کین کسری چه داری به یاد؟ چنین گفت مزدک که او راهی راست، نهانی ندارد نه بر دین ماست. همانگه ز کسری بپرسید شاه، که از دین به بگذری نیست راه. بدو گفت کسری چو یابم زمان، بگویم که کژ است یکسر گمان. چو پیدا شود کژی و کاستی، درفشان شود پیش تو راستی. بدو گفت مزدک زمان چند روز، همی خواهی از شاه گیتی فروز؟ برا گفت کسری زمان 5 ماه، 6م را همه باز گویم به شاه. بدین برنهادند و گشتند باز، به ایوان شدان شاه گردن فراز. فرستاد کسری به هر جای کس، که داننده دید و فریاد رس. کس آمد سوی خره اردشیر، که آید به درگاه هرموز پیر. وز استخر مهرادری پارسی، بیامد به درگاه با یارسی. نشستند دانش پژوهان به هم، سخن رفت هر گونه بر بیش و کم. به کسری سپردند یکسر سخن، خردمند دانندگانی کهن. چو بشنید کسری به نزد قباد، بیامد ز مزدک همی کرد یاد. که اکنون فراز آمد آن روزگار، که دینی بهی را کنم خواستار. گر ایدون که او را بود راستی، شود دینی زردوشت در کاستی. پذیرم من این پاک دینی ورا، ز جان برگزینم گزینی ورا. چو راهی فریدون شود نادرست، نباید به گیتی همی زند و اوست. سخن گفتنی مزدک آید به جای، نباید به گیتی جز او رهنمای. وریدون که او کژی گوید همی، رهی پاک یزدان نجوید همی. تو بیزار گرد از ره و دین اوی، بنه دور ناخرم آیین اوی. به من ده وی او آن که در دین اوست، مبادا یکی را از این مغز و پوست. گوا کرد رزمهر و خراد را،
فراهین و بندوی و بهزاد را، وزان جایگه شد به ایوان خیش، نگه کرد آن راست پیمان خیش. چو شبگیر خورشید بنمود تاج، زمین شد به کردار دریای عاج. همی راند فرزند شاه جهان، سخنگوی با موبدان و میهان. برابر به ایوان شاه آمدند، سخنگو و جوینده راه آمدند. دلارای موبد سوی کیقباد، بیامد سخن را در اندر گشاد. چنین گفت موبد به پیش گروه، به مزدک که ای مردی دانش پژوه. یکی دینی نو ساختی در جهان، نهادی زن و خواسته در میان. چی داند پسر کش کی باشد پدر، پدر همچنین چون شناسد پسر. چو مردم برابر بود در جهان، نباشند پیدا کیهان و میهان. کی باشد که جوید دری کهتری، چگونه توان ساختن مهتری. کی باشد مرا و تو را کارگر، چو مردم جدا ماند از به بتر. کسی کو مرد جای و چیزش کی راست، چو شد شاه با کارگر هر دو راست. جهان زین سخن پاک ویران شود، نباید که این بد به ایران شود. همه کت خدایند و مزدور کیست، همه گنج دارند گنجور کیست. ز دین آوران این سخن کس نگفت، تو دیوانگی داشتی در نهفت. همی مردمان را به دوزخ بری، همی کاری بد را به بد نشمری. چو بشنید گفتار موبد قباد، برآشفت و اندر سخن داد داد. گرانمایه کسری ورا یار گشت، دلی مردی بیدین پرآزار گشت. پرآواز گشت انجمن سر به سر، که مزدک مبادا بری تاجور. همی دارد او دین یزدان تباه، مبادا بدین نامور بارگاه. از آن دین جهاندار بیزار گشت، ز کرده سرش پر ز تیمار گشت. به کسری سپردش همانگاه شاه، ابا هر کی او داشت آن دین و راه. بر آن راه بود نامور 3000، به فرزند گفت آن زمان شهریار. که با این سخن هرچی خواهی بکن، وزین پس ز مزدک مگردان سخن. به درگاه کسری یکی باغ بود، که دیواری او برتر از راغ بود. همی گرد بر گرد آن کنده کرد، مرین مردمان را پراکنده کرد. بکشتندشان هم بسان درخت، زبر پای و سر زیر آگنده سخت. به مزدک چنین گفت کسری که رو، به نزدیک باغی گرانمایه شو. که تخمی که کشتی بدین روزگار، تو را داد ای ناهشیوار بار. درختان ببینی که آن کس ندید، نه از کاردانان پیشین شنید. بشد مزدک و باغ بگشاد در، که بیند مگر بر چمن بارور. همان گه که دید از تنش رفت هوش،
برآمد بناگاه ازو یک خروش. یکی دار فرمود کسری بلند، فرو هشته از دار پیچان کمند. نگون بخت را زنده بردار کرد، سری مردی بیدین نگونسار کرد. وزان پس بکشتش به باران تیر، تو گر باهوشی راهی مزدک مگیر. بزرگان شدند ایمن از خواسته، زن و زاده و گنج آراسته. همی بود با شرم چند قباد، ز نفرین مزدک همی کرد یاد. به درویش بخشید بسیار چیز، بر آتشکده خلعت افکند نیز. ز کسری چنان شاد شد شهریار، که شاهش همی گوهر آورد بار. کزان پس همه رای با او زدی، سخن هرچی گفتی پدر بشنودی. ولیعهد کردن قباد کسری را و بزرگان نام نوشیروان دادن او را. ز شاهیش چون سال بگذشت 40، غمی روز مرگ اندر آمد به دل. یکی نامه بنویشت پس بر حریر، بدان خط شایسته دلپذیر. نخست آفرین کرد بر دادگر، که او داد دین و خرد هم هنر. بباشد همی بیگمان هرچی گفت، چه بر آشکارا چه اندر نهفت. سری پادشاهیش را کس ندید، نشد خوار هر کس که او را گزید. هر آن کس که بینید خط قباد، بجز پند دانا مگیرید یاد. به کسری سپردم سزاوار تخت، پس از مرگ ما او بود نیک بخت. که یزدان از آن پور خشنود باد، دل بدسگالش پر از دود باد. بدین مهر جستیم از موبدان، چه از زیر دستان و فرخ ردان. ز گفتار او هیچ مپراکنید، از او شاد باشید و گنج آگنید. بر آن نامه بر مهر زرین نهاد، بری موبدی رام بر زین نهاد. به 80 شد سالیان قباد، نبود روز پیری هم از مرگ شاد. به گیتی در از مرگ خشنود کیست، که فرجام کارش کی داند که چیست. نماند و جهان مردری ماند از اوی، شد آن رنج و آسانی و رنگ و بوی. ز گرد آوریدن کی یابد بهی، که می رفت باید به دستی تهی. تنش را به دیبا بیاراستند، گل و مشک و کافور و می خواستند. یکی دخمه کردند شاهنشهی، یکی تخت زرین و تاج مهی. نهادند بر تخت زر شاه را، ببستند تا جاودان راه را. از آن پس ندیدند چهر قباد، به گیتی گذر کرد گفتی چو باد. چی باشی تو ایمن ز گردون پیر، که فرجام انجامدت ناگزیر. چو موبد بپرداخت از سوگ شاه، نهاد آن کیینامه بر پیشگاه. به ایران بزرگان با موبدان،
بگرد آمد و نامور بخردان، بر آن انجمن نامه برخواندند، ولی عهد را شاد بنشاندند. چو کسری نشست از بری گاه نو، همی خواندندی ورا شاه نو. به شاهی برو خواندند آفرین، و فرمان او شد زمان و زمین. جهان تازه گشت از سری تاج اوی، ابا گرگ میش آب خوردی بجوی. که این شاه برگاه جاوید باد، فرش برتر از فر جمشید باد. ز بس خوبی بود داد و آیین اوی، وز آن نامور دانش و دین اوی. ورا نام کردند نوشین روان، که چهرش جوان بود و دولت جوان. بسر شد کنون نامه کیقباد، ز کسری برم زین سپس نام یاد. از پیری نالیدنی سراینده. الا ای دلارای سروی بلند، چی بودت که گشتی چنین مستمند؟ بدان شادمانی و آن فر و زیب، چرا بود دلی رفشنت پرنهیب؟ چنین گفت پرسنده را سروبون، که شادان بودم تا نگشتم کهون. چنین سست گشتم ز نیروی شست، بپرهیز و با او مساعج دست. دمی اژدها دارد و چنگی شیر، بخاید کسی را که آید بزیر. هم آواز رعد است و هم زور کرک، به یک دست رنج و به یک دست مرگ. ز سروی دلارای چنبر کند، سمن برگ را رنگ عنبر کند. گلی ارغوان را کند زعفران، پس از زعفران رنج های گران. شود بسته بند پای نوند، وز او خار گردد تنی ارجمند. مرا دوری خوشاب سستی گرفت، همان سرو آزاد پستی گرفت. خروشان شد آن نرگسان دژم، همی گیرد از سستی و رنج نم. دلی شاد و بی غم پر از درد گشت، چنین روزی ما ناجوان مرد گشت. بدانگه که مردم بود سیر شیر، شتاب آورد مرگ و خوانندش پیر. 48 شد عهد نوشین روان، تو بر 60 رفتی نمانی جوان. سرانجام جوی از همه کار خویش، به تیمار بیشی مکن دلت ریش. به نام خداوند خورشید و ماه، که دل را به نامش خرد داد راه. خداوند هستی و هم راستی، نخواهد ز تو کژی و کاستی. خداوند کیوان و بهرام و شید، وزویم نوید و وزویم امید. از او گشت خورشید پیدا زمان، پی مور هستی برو بر نشان.
ستودن مرو را ندانم همه، از اندیشه جان برفشانم همه. ز گردنده خورشید تا تیره خاک، سر گوهران آتش و آب پاک. کمی او فزاینده و بی نیاز، تو در پادشاهیش ناز و گداز. ز دستور و گنجور و از تاج و تخت، ز کمی و بیشی و از نام و بخت. همو بی نیاز است و ما بنده ایم، به فرمان و رایش سرافکنده ایم. چو جان و خرد بیگمان کرده اند، سپهر و ستاره برآورده اند. چنین آمد از گنبدی تیزگرد، گه شادمانی دهد گاه درد. جز او را مدان کیردگاری بلند، کزو شادمانی وزو مستمند. شب و روز گردان سپهر آفرید، خور و خواب و تندی و مهر آفرید. به خشکی چو پیل و به دریا نهنگ، خردمندی بینا دل و مردی سنگ. ز حکمی که او کرد بر نگذرد، وگر فرق کیوان همه بسپرد. شگفتی به گیتی چو رستم بسی است، کزو داستان در دل هر کسی است. سر مایه مردی و جنگ از اوست، خردمندی و دانش و سنگ از اوست. کنون عدل کسرای پیش آوریم، ز دفتر به گفتار خویش آوریم. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.